نحوه قالب سازی در سالید ورکس حتما با ما باش و این قسمت رو از دست نده. خیلی خوبه، تا کنترل ان رو میزنم، وارد پارت خودم میشم و اوکی میکنم. میخوام قالب سازی رو در سالید ورکس بهتون توضیح بدم که چطور باید در واقع اون رو انجام بدید. ابتدا این رو روی میلیمتر میذارم، بعدش نمای تاپ رو میگیرم، اسکچ رو این نما فعال میکنم و شروع میکنم به طراحی خودم. سنتر لاین رو میزنم، یه سنتر لاین از اینجا تا اینجا سلکتش میکنم و یه چنین چیزی رو براتون ایجاد میکنم و سلکتش میکنم. حالا بهش ابعاد و اندازه میدم. از قسمت اسمارت دایمنشن فاصله ای که در واقع یه بار دیگه نقطه چرا انتخاب شد این رو میزنم. فاصله ای که این داره رو من براتون میدم 70 میلیمتر. اوکی رو خواهم زد و کلش رو هم من براتون میدم 100 میلیمتر. یه چنین چیزی بشه برای ما و زاویه ای هم که این داره با این خط من براتون میدم 45 درجه باشه و اوکیش میکنم. ببینید به این صورت پس اومدم این رو براتون ایجاد کردم و نحوه ایجاد کردنش رو کامل بهتون توضیح دادم. خیلی خوب، حالا در واقع میام قسمت فیچر خودم از قسمت ریوالو باس استفاده میکنم و اوکی رو خواهم زد و این ریوالو باس رو میزنم و اوکیش میکنم. ببینید این چیزی هستش که بر ما ایجاد میشه. یه فیلت هم باید بهش بدم. فیلتی که میدم اینجا و اینجا هستش. یک فیلت 10 میلیمتر هم بهش میدم و اون رو اوکی میکنم. این از اولین کاری که براتون انجام دادم. حالا میام اینجا و سیو از رو میزنم، جایی که مد نظر هست براتون سیوش میکنم. خیلی خوب، حالا در واقع کنترل ان رو میزنم و وارد اسمبلی خودم میشم و اوکی میکنم. اینجا در واقع اون قطعه‌ای که زدیم رو اینجا براتون میارم. این از این قطعه‌ای هستش که در اینجا براتون زدم. اینجا هم در واقع براتون آوردم. حالا در واقع میخوام یک نیو پارت جدید اینجا باز کنم. براتون اوکی رو میزنم و اون رو در واقع براتون ایجاد میکنم به این صورت. خیلی خوب، حالا در واقع میام اینجا ادیت پارت رو میزنم. اینجا باید در واقع ادیت پارت براتون ایجاد کنم. نمای تاپ میزنم، اسکچ رو این نما فعالش میکنم به این صورت برای شما و یه اسکچ در واقع به اینجای کار میدم. میامش وسط در واقع قرار میگیرم، اینجوری در وسطش یه مربع در واقع از این وسط میزنم، سلکتش میکنم. حالا ابعادی که داره از قسمت اسمارت دایمنشن فاصله این رو من براتون میدم 105 میلیمتر. اوکی رو میزنم. برای این قسمت هم همین، اینجا من براتون میدم 140 میلیمتر و اوکیش میکنم. ببینید یه چنین چیزی بر ما ایجاد میشه. خیلی خب، حالا از این میام بیرون و فاصله از قسمت اکسترود باسی هم که دارم، اون چیزی هم که داره در واقع من براتون میدم 40 میلیمتر. اوکی میزنم و ایجادش میکنم. ببینید این از چیزی هستش که بر ما ایجاد شده. خیلی خب، حالا باید از قسمت کویتی استفاده کنم. اینسرت رو میزنم. در قسمت فیچر خودمون یه قسمت اینجا وجود داره به اسم کویتی. این رو که بزنید در واقع من میام اینجا این شکل رو براتون انتخاب میکنم و اون اضافاتی که اون چیزی که در واقع توی این شکل قرار گرفته تو خود قالبم برای من ایجاد میشه. به این صورت پس میام این رو براتون ایجاد میکنم. ببینید اینجوری میشه برای ما طبق این چیزی که اینجا دارید میبینید. پس از این میام بیرون و این قالب رو اومدم براتون ایجاد کردم. البته میتونم رنگ هم بهش بدم. خیلی خوب، پس میام اینجا وارد قسمت رنگ خودم میشم. پارت 2 رنگش رو هم بذارید این رنگ براتون بدم و اوکیش کنم. ببینید به این صورت پس میام از این دستور براتون استفاده میکنم. خیلی خوب، یه پارت دیگه هم در واقع باید براش بزنم. قسمت پارت خودم نیو پارت. اوکی، یه پارت دیگه هم در واقع در اینجا میزنم. خیلی خوب، وارد این قسمت میشم. ادیت پارت رو در واقع میزنم و اینو برام ایجادش میکنه. خیلی خوب، حالا میام این نمایی که اینجا هستش اسکچ رو فعال میکنم. میام اینجا یک مربع طبق همین چیزی که اینجا هستش براتون میاد. البته مربعی که از وسط ایجاد نشه، مربعی که از دو تا گوشه بخوام ایجادش کنم. خیلی خوب، یه چنین مربعی میزنم، سلکتش میکنم و از این میام بیرون. حالا در واقع میام اینجا و وارد قسمت فیچر خودم میشم. اکسترود باس رو میزنم. اکسترود باسی هم که بهش میدم مثل همون باید باشه. در واقع من از 2.3 اینچیه در واقع اون استفاده میکنم. قبلی هم در واقع همین بوده، 2.3 اینچ. خیلی خوب، این رو میزنم و اوکیش میکنم. حالا در واقع بعد از اینکه اینو ایجاد کردم بازم قسمت اینسرت خودم میشم، قسمت فیچر و اینجا در واقع میام و از کویتی استفاده میکنم. کویتی که میخوام بزنم طبق همون پارت 1 ما هستش. بعد همین پارت و اوکیش میکنم. این از قالبی هستش که بر ما ایجاد شده. خیلی خوب، از این میام بیرون. رنگش هم رنگی که داره بذارید در واقع از همین رنگ قبلی براتون استفاده کنم، یعنی همین رنگ رو بهش میدم و اوکیش میکنم. حالا در واقع چطور اون قالب رو بیرون بیارم؟ این قسمت اینجا وجود داره به اسم اکسپلود، یعنی همون نمای انفجاری ما. اون رو در واقع براتون نشون میدم که چطور به این قالب در واقع ایجاد شده. برام این رو روی این حالت قرار میدم. این شکل رو میزنم با این
شکل و یه خورده در واقع اون از وسط جداش میکنم که یک چنین چیزی برای من ایجاد بشه. خیلی خوب اوکی رو میزنم و به این صورت پس اومدم اون قالب گیری در سالید ورکس رو بهتون توضیح دادم که به این صورت باید اون قالبی که میخواید رو در سالید ورکس برای خودتون ایجاد کنید. خیلی خوب بچه‌ها، لایک و سابسکرایب ما رو فراموش نکنید. این دو تا ویدیویی که در اینجا براتون قرار دادم حتما بزنید روش و برید ببینید، خیلی کمکتون میکنه در آموزش سالید ورکس و آباکوس. تا اصلا دیگر شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو. بای بای.